اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. امروز میخواهیم یک بسیار حدیث گوهربار امام جواد علیه السلام را بگم در خدمت شما. تمام ترقی های انسان امو زینشی او توکل بر پروردگار عالم است. امام جواد علیه السلام میفرماید که الثقة بالله ثمن لكل غال و سلم الى کل عال. توکل بر خدا زینه همه تمام ترقی ها هست. واقعا چرا؟ چون شما یعنی موها انسان ها بر هر چیزی که متکیه کنی یا تکیگاه قرار بدی او یک روز نه یک روز مانند کوه یخ ولی آو میشه. حتی کوه هم باشه او آو میشه. پدر مادر پدر انسان، مادر انسان، برادر انسان، اینا از دنیا موره. انسان کده گو پارتی اگر داشته باشه، کده گو گروه، کده چند افرادها دوستی کنه او از بین موره، نابود میشنه. انسان اگر وزیر باشه او نابود میشه. هر کسی هر چیزی که پیش انسان باشه او از بین رفتنی است، فنا میشه. چیزی که ماندگار است او پروردگار عالم است. او چیزی که باقی ممنه همیشه باقی ممنه او پروردگار عالم است. مو باید در تمام مراحل زندگی خو برای ذات پروردگار عالم باید باور داشته باشیم. برای زو باید توکل کنیم. خدا را بگی که خدایا در مشکلات تو مور کمک کو، تو دسته های از مور بگر. در معنویات تو دسته های از مور بگر. در مشکلات اقتصادی تو دسته های از مور بگر. در اولاد ندارم تو کسته مور صاحبی اولاد کنو. در آخر سوره توبه خدا به پیغمبر خود دستور میده که تمام عالم اگر پشت کنه کدستو یعنی تو را اله بیده تو تنها کسته بمنی هیچ کسم کسته نباشه اونجی بگی قل حسبی الله، بگی که برای اسم خدا کافی است. در منی سوره توبه قل حسبی الله. همیشه انسان در تنهایی خو انسان که تنها موشه، انسانی که کس کچی سات نمیده، وجوهات چی ممکنه مختلف باشه، انسان خودشی باز اوقات باشه، ممکنه دوسته هایشی انسان چی ریلا بیده، اونجا آخری انسان امیر بگه قل حسبی الله، خدایا تو برای اسم کسته کافی استی. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت ورب العرش العظيم. تمام دنیا اگر روی گردان چون است تو نگران مباش، نگران نباشو. خداوند کسته مرا کافی هسته، هیچ معبود جز اونی هسته، بر تو توکل منم و او صاحب عرش بزرگ اوی هسته. لذا انسان اگر توخ کنه که یک گولی ریزه بری ناجوری خو مخره پینادول مخره اونجا انسان باید بریز گولی اول اعتماد نکنه، اول بگه که خدایا ای که مخرم به توکل است تو مای گولی رو مخرم که تو مرا شفا بدی، تو مرا صحت یاب کو. لذا زنی من عزیزی من برادری من که تنها شدی، دوست تو ریله داده، خانواده تو ریله داده، تو تنها هستی، تو فکرمند نشو. اونجا باید تو بگی که قل حسبی الله، برای اسم خدا کسته کافی است. امام سجاد علیه السلام مگه که اگر تمام دنیا مری لبیده فقط ما باشم و یک قرآن باشه ما وحشت نمونم. بعض اوقات تنهایی انسان را که گرفتار تنهایی میشه برای انسان خوب است. درسته که انسان اجتماعی است، اجتماع پسند است، انسان درد دل خو میخواد که دگو کس بیان کنه، لیکن وقتی که میگن کس اهل چی نیه، کس اشکهای استوره خشک نمونه، طرفش توجه نمیده، طرف غم تو توجه نمیده، در خوشی تو شریک نموشه و کوششم تو کدی سعیم کدی از بعد اگر نمونه تو اونجا بگی قل حسبی الله، خدا بر اسم کسته کافی است. زنی من برادرانی من، پروردگار عالم در تمام موارد زندگی، تمام لمحهای زندگی، لحظه لحظه زندگی مورای توفیق بده که مو بجز به پروردگار عالم کس را برش توکل نکنی. تکیهگاه اصلی از مو خداوند متعال باشه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.